که وقتی شما پرسشگرایی رو داشته باشید، از یک طرف وقتی که میایید دین خودتون، آیین خودتون رو زیر پرسش میبرید، میرید به طرف اقتصاد، به طرف مارکس میرید، به طرف روانشناسی فروید میرید، به طرف آدلر میرید، به طرف این هستش که تا چند اول از همه ناکنی آنانی که غربی مدار بودند، در کشورهای غربی زندگی می کردن، تحت تاثیر مسیحیت قرار داشتن. ما که مثلا در کشورهای اسلامی بودیم، تحت تاثیر قرار گرفتیم از نظر اسلامیون و غیره، که همیشه مورد تعدی و ظلم و بیدادگری و اهل ذمه و اهل کتاب خوانده شده بودیم. این یک. حالا بحث ما، بحث بر این هستش که برگردیم به این روشمندی گراویدیان و ادیان. نکنید در خود یهودیت ما چند بهش میگیم سکول داریم، یعنی که سبت داریم. یکی این هستش که تا چند اندازه از نظر متون اون فرد مثلا رفرم رو گذرونده، رفرمیست شده، مثلا بیشتر در آمریکا یافت میشه، ریکانستراکتیو هستش، یا اینی که کنسرواتیو هستش، یا اینی که اولترا ارتودکس هست یا مدرن ارتودکس هست. این بحث بر این هستش که تا چه اندازه اون دانشوری یهود رو تونسته توأم با علمگرایی بتونه تطبیق بده. مثلا شما اگر نگاه بکنید، در خود عیسی جدای دین از سیاست هست و 18 تا دین، ممکنه بیش از 18 تا دین در کشور اسلامی بشه و وزارت ادیان خوانده شده و از این طریق بهایی ها جای خودشون رو دارن، مسلمان ها جای خودشون رو، حنفی ها همینطور، جعفری ها همینطور، مالکی ها یا نمیدونم حنبلی ها گرفته تا غیره. ولی اون چی که اینجا اهمیت داره اینی که تا چه اندازه دیانت من میتونه اون ارزشمندی رو برای تفاوت با از دیگران بتونه بیاموزه و یک رفاه جمعی از روی خرد جمعی میتونه ایجاد بکنه. تا چند اندازه من میتونم همزیستی مسالمت آمیز داشته باشم با اونی که دینش با من فرق داره، از نظر رفاه اجتماعی، از نظر بیمه اجتماعی، اون فلسطینی که در حال حاضر داره عملیات تروریستی ممکنه انجام بده دارای شهروندی متساوی هستش، اون 20% با اون اسرائیلی که در اینجا هست. یعنی که اینجا مسئله دیانت مطرح نیست.